غذایی که همیشه سرش دعواست. برخی از کشورها اونقدر اون استفاده میکنن که حتی نماد ملیشون میدونن و برخی از فرقه‌ها مثل مسلمان‌ها و یهودی‌ها اصلا باهاش مشکل دارن و اونو منفور میدونن. توی این ویدیو می‌خوایم فواید و مضرات گوشت خوک رو از نظر علمی با هم بررسی کنیم. خب گوشت خوک از نظر سرانه مصرف جهانی شاید پرمصرف‌ترین گوشت قرمز در دنیا باشه و بیشترین آمار مصرفش هم برمیگرده به کشورهای شرق آسیا و اون قسمت‌ها که استفاده می‌کنن. از نظر ارزش غذایی گوشت خوک تقریباً یک گوشت مغذی در نظر گرفته میشه، چرا که در 100 گرمش هولوش 300 کالری انرژی داره، از اون هولوش 26 گرم پروتئین داره و نزدیکای 21 گرم هم چربی داره. در کنارش برخی از ویتامین‌های مثل B6، B12، آهن، زینک خیلی بالایی داره و برخی از ترکیباتی مثل کراتین یا تورین یا گلوتاتیون هم توی این گوشت میتونه زیاد باشه که این ترکیبات مفیدی که گفتیم به خصوص برای برخی از افراد، یعنی افرادی که نیاز به پروتئین بالا دارن، میتونه مهم باشه. به طور مثال شاید افراد ورزشکار اگه از انواع لخت و بدون چربی گوشت خوک استفاده کنن بتونه فوایدی براشون داشته باشه، چرا که گفتیم هم پروتئین خیلی خوبی داره، هم از طرفی اون ترکیباتی مثل کراتین و گلوتاتیون و تورین خیلی خوبی داره که همشون کمک میکنن به بهبود عملکرد ورزش. ولی جدای از این گوشت خوک میتونه حاوی مضراتی هم باشه که شاید اونقدر جذابش نکنه. شاید مهمترین نگرانی که این ور میشنوید در خصوص گوشت خوک اینه که گوشت خوک انگل داره. ولی اینکه آیا گوشت خوک انگل داره یا نه بیشتر برمیگرده به اون محیطی که خوک پرورش پیدا کرده. یعنی اگر توی محیط غیر بهداشتی یا غیر اصولی باشه و از اون طرف ذبح غیر اصولی هم بشه، خب میتونه خطر افزایش مثلا خطر انگل هم وجود داشته باشه. ولی اگه اینکه مثلا خب محیط بهداشتی باشه و اون چرخه سرد هم رعایت بشه، خب این خطر خیلی کمتر میشه. در مورد انواع بیماری‌های انگلی که میتونه گوشت خوک ناقلش باشه، شما از انواع کرم‌های روده‌ای و کرم‌های قلابدار بگیرید تا توکسوپلازموز و حتی هپاتیت ای، اینا همش میتونن ناقلش گوشت خوک و به خصوص جگر خوک باشن که در خیلی از کشورها این مصرف میشه، حالا چه به صورت فراوری نشده چه به صورت فراوری شده، یعنی حتی گوشت هم ممکن تبدیل به سوسیس کالباس بشه و همچنان این خطر رو داشته باشه. این مهمترین نگرانی هست. در کنارش نگرانی‌های دیگه‌ای در خصوص سرطان کبد و سیروز کبد وجود داره که این جدای از اون خطرهای انگل‌ها است. دیدن که تو جمعیت‌هایی که خوک بیشتر استفاده می‌کنن میزان ابتلا به سرطان کبد و سیروز بیشتر هست و علتش هم تا حدودی نسبت میدن به اینکه گوشت خوک میتونه منبع نیتروزامین‌ها باشه. نیتروزامین‌ها ترکیباتی هستن که ما در سبزیجات و اینها هم داریم، ولی در سبزیجات همراه هستن با ویتامین C و منابع آنتی اکسیدان دیگه. ولی توی گوشت خوک خب این منابع خوب رو ما نداریم و وقتی شما میزان زیادی از گوشت خوک استفاده می‌کنید و میزان نیترات خیلی بالایی دریافت می‌کنید، چه نوع فراوری شدهش چه نوع غیر فراوری شدهش، خب میتونه خطر بیماری‌های کبدی برای شما افزایش بده. از طرفی دیدن که گوشت خوک به صورت مستقل با MS هم رابطه داره و جمعیت‌هایی که گوشت خوکی بیشتری مصرف می‌کنن معمولاً MS بالاتری هم دارن. گاهی علتش رو نسبت میدن به اینکه گوشت خوک حاوی ترکیبات پریونی بیشتری هست. این ترکیبات پریونی با برخی از بیماری‌های مغز و اعصاب خب میتونه رابطه داشته باشه. در کل در خصوص نوع مصرفش توصیه میکنن اگه میخواین گوشت خوک رو استفاده کنید باید سعی کنید از انواع کم چربش و به صورت خیلی خوب پخته شده استفاده کنید، چرا که وقتی شما گوشت خوک رو خیلی خوب میپزید اون خطر انگل هایی که گفتیم مثل توکسوپلازموس یا کرم های انگلی به مقدار خیلی زیادی کاهش پیدا میکنه، هرچند که خطر سیروز، MS و بیماری های دیگه کاهش پیدا نمیکنه. این کلیاتی بود که از نظر علمی ما در رابطه با گوشت خوک تونستیم به دست بیاریم. امیدوارم که این مطلب هم مثل سایر مطالبی که داشتیم به دردتون بخوره. ممنون میشم که با لایک و کامنت و سابسکرایبتون از ما حمایت